بینندگان محترم و همراهان عزیز، امیدوارم حالتون عالی باشه و روزتون پر از انرژی خاص و اتفاقهای خوب. خیلی خوشحالم که امروز هم کنار من هستید و این ویدیو رو تماشا میکنید. حضور شما همیشه باعث دلگرمی و ادامه مسیر ما بوده و هست. امروز میخواهیم درباره یکی از کانال‌هایی که صحبت کنیم که سالهاست با صداقت، سادگی، واقعیت زندگی روستایی خودشان را توانسته دل خیلی ها را به دست بیاورد. کانال دورا که متعلق به آقای نصرالله است. اما قبل از اینکه وارد موضوع اصلی بشیم، ازتون میخوام که حتما در کانال دوم ما عضو شوید و حمایت کنید. اگر روزی کانال فعلی دچار مشکل شد، بتوانیم در کانال دوم فعالیتمان را ادامه دهیم و کنار هم بمانیم. حمایت شما همیشه برای ما ارزشمند بوده و هست و ازتون میخواهیم که در کانال دوم حتما عضو شوید تا اگر روزی در کانال فعلی دچار مشکل شدیم، بتوانیم در کانال دوم فعالیت را ادامه دهیم. کانال دورا نزدیک به 4 سال است که در یوتیوب فعالیت می کند. نصرالله همراه خانواده‌اش در روستای دورا زندگی می کند. روستایی آرام، ساده و دلنشین که طبیعتش مثل یک نقاشی زنده است. برخلاف بسیاری از کانال‌های جعلی که با سناریوی ساختگی و نمایش‌های غیرواقعی دنبال جذب بازدید هستند، نصرالله تصمیم گرفته واقعیت زندگی خودش را به نمایش بگذارد. همین صداقت باعث شد خیلی ها به کانالش علاقه‌مند شوند. اما زندگی نصرالله همیشه اینطور نبوده. قبل از اینکه وارد یوتیوب شود، کار اصلی او نصب عایق ایزوگام بوده. کاری بسیار سخت، طاقت فرسا و پر از چالش بوده. در طایفه حسین‌پور بسیاری از اقوام قبل از یوتیوب در همین کار فعالیت می کردند. با شرکت های واسطه قرارداد می بستند و برای خرید ایزوگام هم با شرکت های واسطه قرارداد می نوشتند و از آنها خریداری می کردند به قیمت عمده و با زحمت فراوان هزینه زندگیشان را تأمین می کردند. این کار به قدری سخت بود که معمولاً هر ماه یک بار مرخصی می گرفتند تا به دیدن خانواده بروند. بعضی ها هم خانوادهشان را به همان شهری می بردند که محل کارشان بود تا وقتی مرد خانه از کار برمیگردد همسرش کنار او باشد و برایش آشپزی کند و مدیریت زندگی را بر عهده داشته باشد. نصرالله هم مدتی همراه خانواده‌اش در اصفهان زندگی می‌کرد و مشغول ایزوگام کردن بود. وقتی پسر عموی نصرالله در یوتیوب موفق شد و به درآمد رسید، این موضوع برای نصرالله تبدیل شد به یک انگیزه بزرگ. او با خودش گفت اگر او توانسته چرا من نتوانم؟ با کمک مسعود و همان پسر عمویش توانست کانال جدید خودش را راه اندازی کند. اما نکته مهم این بود که نصرالله تصمیم گرفت نمایش واقعی زندگی روستایی خودش را ضبط کند. بدون نقش، بدون سناریو، بدون دروغ. او زیبایی طبیعت دودرا را، سختی‌های کار، تلاش‌های روزانه، زندگی ساده اما شیرین روستایی را با مردم به اشتراک گذاشت. همین صداقت باعث شد که تقریباً در همان سال اول به درآمد برسد و این موقعیت برای او و خانواده‌اش بسیار شیرین بود. بعد از اینکه درآمد یوتیوب بهتر شد،
نصرالله توانست یک ماشین گران قیمت خریداری کند. برخلاف بسیاری از کانال‌ها که ماشینشان را پنهان می‌کنند یا وانمود می‌کنند فقیر هستند، نصرالله ماشینش را در ویدیوها نشان داده است. ماشین او KMC است که حدود $25,000 ارزش دارد. این ماشین فقط یک وسیله نبود، نماد تلاش، زحمت و صداقت بود. نماد این که اگر انسان با واقعیت جلو برود و تلاش کند میتواند زندگیش را تغییر دهد. نصرالله در دوردراز زمین کشاورزی دارد. او و خانواده‌اش این زمین را مدیریت می‌کنند. او و خانواده‌اش خیلی سختی کشیدند و زندگی روستایی یعنی صبح زود بیدار شدن، رسیدگی به زمین، مراقبت از محصولات، کارهای دامداری و هزاران سختی دیگر. اما همین سختی هاست که زندگی آنها ابتدا رنج فراوانی کشیدند، اما کم کم توانستند زمین ها را سر و سامان بدهند و زندگیشان را بهتر کنند. چیزی که کانال دودرا را خاص می کند واقعی بودن آن است. در دنیایی که بسیاری از کانال ها با دعواهای ساختگی، فقر نمایشی، سناریوهای دروغین و بازیگری دنبال جذب بازدید هستند، نصرالله تصمیم گرفت فقط خودش باشد. او زندگی واقعیش را نشان داد. سختی کار، تلاش برای آینده فرزندان، مدیریت زمین کشاورزی، زندگی ساده اما آرام، طبیعت بکر دودرا، خانواده هایی که کنار هم می جنگند و می سازند. همین صداقت باعث شد مردم به او اعتماد کنند. نصرالله همیشه گفته که موقعیتش بدون خانوادهش ممکن نبود. همسرش، فرزندانش، اقوامش همه کنار او بودند. در روزهای سخت، در روزهای بیپولی، در روزهایی که یوتیوب درآمدی نداشت، در روزهایی که ناامیدی به سراغش می آمد، خانواده‌اش او را حمایت کردند. این حمایت باعث شد نصرالله بتواند ادامه دهد و امروز به جایی برسد که زندگیش تغییر کرده. چند دلیل مهم هم وجود دارد: صداقت، نمایش زندگی واقعی، طبیعت زیبا و آرامبخش دودرا، سخت‌کوشی نصرالله، داستان زندگی الهام بخش، احساس نزدیکی و صمیمیت با مردم وقتی ویدیوی او را می‌بینند حس می‌کنند با یک خانواده واقعی طرف هستند، نه یک نمایش ساختگی. آنها زندگی روستایی را دوست دارند و خیلی از بینندگان آنها هم خودشان زندگی روستایی دارند و علاقه دارند این محتواها را ببینند و تماشا کنند. نصرالله می‌داند که برای آینده فرزندانش باید تلاش بیشتری کند. یوتیوب برای او یک فرصت است، فرصتی برای ساختن آینده بهتر، خرید امکانات بیشتر، توسعه زمین‌های کشاورزی و ایجاد امنیت مالی برای خانواده او. او هنوز تلاش می‌کند، هنوز هم ویدیو می‌گیرد. کبرا در ایل بختیاری مسئولیتش سنگینه و مسئولیت سنگینی بر دوش دارد. مسئولیتی که از نسل‌های قبل به او رسیده است. در زندگی روستایی و عشایری معمولاً دختر بزرگ خانواده بعد از مادر ستون خانه محسوب می شود. او باید همه چیز را یاد بگیرد، از کارهای روزمره گرفته تا رسیدگی به امور سخت و طاقت فرسا. این نقش فقط یک وظیفه نیست، بلکه بخشی از هویت زنان بختیاری است. زنانی که همیشه کنار ایستاده‌اند و بار زندگی را با قدرت کنار خانواده ایستاده‌اند و بار زندگی را با قدرت و صبر حمل کردند. کبرا هم از همین جنس است. دختری زیبا، زرنگ و باهوش که هر کاری را سریع یاد می‌گیرد.
اما واقعیت این است که خستگی مادر، خستگی سالها کار و تلاش روی شانه‌های کبرا افتاده و او باید کم کم یاد بگیرد چگونه این بار را مدیریت کند. محبوبه نیز در همین روستا به دنیا آمده و سختی‌های زیادی را تجربه کرده. سختی‌هایی که خیلی‌ها نمی‌توانند آن را تحمل کنند. وقتی مادر بزرگ پیر حالش بد شد، همه نگران شدند. ترس در دل خانواده افتاد، چون او سالها ستون این خانه بود. از نوجوانی تمام کارهای زندگی، دامداری، رسیدگی به خانه و حتی مسئولیت اجتماعی روستا را بر دوش داشت. او نماد نسل زنانی است که بی‌وقفه کار کردند، ساختند، تحمل کردند و زندگی را پیش بردند. این چرخه نسل به نسل ادامه پیدا کرده و حالا نوبت کبرا و محبوبه است این مسیر را با آگاهی و قدرت طی کند. اما نکته مهم اینجاست: کبرا باید یاد بگیرد که مسئولیت داشتن به معنای فراموش کردن خودش نیست. او باید بداند که آیندهش ارزشمند است و نباید اجازه دهد فشارها او را از مسیر درست دور کند. اگر کبرا امروز یاد نگیرد چگونه با سختی‌ها کنار بیاید، فردا ممکن است در زندگی مشترک دچار مشکل شود. او باید بداند که نقش زن در این فقط کار کردن نیست، بلکه تصمیم گیری درست، شناخت خود و ساختن آینده‌ای بهتر است. این داستان فقط درباره کبرا نیست، درباره تمام دخترانی است که در روستا و عید بزرگ زندگی می کنند و از کودکی با مفهوم مسئولیت آشنا هستند. دخترانی که شاید کمتر دیده شوند، اما ستون واقعی خانواده هستند. در پایان ممنونم که همراه ما هستید و حقیقت را دنبال می کنید. مراقب خودتون باشید و تا ویدیوی دیگر، خدا نگهدار.